فرمایش با شما نه خوددار بود با خوددار بود فرقش کو بیا کبیو سلام علیکم سوزی اکا خوبه سلام علیکم خونه هست نیست خونه نیست کجا رفته گه نمیدونم کجای رفتگاه خوبی این چمو کی ساعت سماج ده این موها مایل ساعت سماج شول بوبی ما میگم مگنه اوه پول نیست خالون خدا خونه بوبی ما یک خب کوچه رو گشتن میگیره فقط ابزات همه پول تیار کنه بگو ساعت سماج دیگه اگر کی پول نه تیار نکنه بگو میبره میفری مازاد بزه بای ببینید بگو خوددار بویا با تو میخرم میگویی بیا بابی جون بیا چقدر سفر علی جان حتی جراحه کچیسته سازی خونوکه زمستون به حدس خونوکه دستتا درک بابی یا پیاله چای جوش میگیریم که تنجای خانه بود دارخه خانه ما تنجای آخه شگر بابی جون شگر بعد بابی جون همین سویت بینگ اومده بود سویت بینگ اومده گفت که 100 تومان کار کده 100 تومان کار کرده بگه؟ او 100 تومان کار کده نامعقول کده ما اگر همونه یا سوما بتون که من مردک نباشم فهمیدی آخه؟ اشتراکچی جنگ بزرگ وطنی این که بده ما که خستم همودا ما پول دادم یا سوماش نمیتون فهمیدی آخه؟ اینا میبینم ده حالی بیا یکو بای خوددار بای با خوددار بو بیا که بیا مرحمت که بیا سلام علیکم سلام علیکم پول تیار شد پول بابی اومدگی که بگم شا در بگو بیا پول ساعت بیار بگو دشتای بابی بیا بابی هم ستای اومدن اینو هازی آمد ساعت ما بگیره بزنیم بریم اون ساعت ما بیای بچه بیا سلام علیکم بابی و علیکم سازی سلامتی خوبه بیا این سوی ساعت سماش ده بود 100 تومان همون ساعت سمان میدادید بوا مایلش بچه ما وقت تیار کردگیم 100 تومان در رو که دشتای ما اینا 100 تومان ساعت سمان هست آخی؟ اینا 100 تومانی تاقاری اکمه یا آدم مسافر شما را دراغ میزن مایلا رحمت یا چای نمیخوری حضور رحمت بریم دشتای مونا خب بابی تو مردق میگیری مردق نبده کو برای چه؟ برای گفتی های اسمش نمیتون کو بابا اینه یا اسما ندادم ما باید 100 سوم دادم کو